قدر ویدیوهای سرپایی منو بعدا میفهمید. کل این ویدیو 1 دقیقه است. استیکراتو خودت ضد آب کن. چیزایی که نیاز داریم واسه اینکه استیکراتون رو خودتون ضد آب کنین و برین تو خیابون، یه چسب پهنه، یه کاتر، یه خطکش و استیکراتون. ببینید موقعی که استیکرهای معمولی میزنید و فرصت اینو ندارین که یا هزینه‌تون رو نمیخواین زیاد کنین که استیکرتون ضد آب بشه، تنها کاری که می‌کنی یه چسب 5 سانتی برمی‌داری و شروع می‌کنی استیکرتو از رو با چسب پهن میچسبونی و بعدش شروع می‌کنی به کات زدن اضافاتش و تمام. استیکر من ضد آب شد. این معمولیش و اینم الان چسب زدیم و ضد آب شد. برو بچسبون اشغال کن. سابسکرایب یادت نره، محتوای منو به رفیقات بفرست. همیشگی گرافیتی آرتیست ایرانی.